از مراتع مرتفع در استان مازندران تا مراتع و جنگل‌های پایین دست در سمنان و از جنگل‌های پهناور هیرکانی تا جنگل‌های همیشه زیبای ارسباران، یکی از بزرگترین و زیباترین سمداران ایران زندگی می‌کند. جانورانی با شاخ‌های بلند و بسیار باهوش، جانورانی با حس شنوایی و بویایی بسیار قوی به نام گوزن. از این خانواده در ایران سه گونه زندگی می کنند که بزرگترین آنها گوزن قرمز یا مرال است. اوایل تابستان است و گوزن‌های قرمز ترجیح می‌دهند در این موقع سال برای فرار از حشرات مزاحم و دسترسی به علف‌های تازه، غالب زمان خود را در این ارتفاعات سپری کنند. ارتفاعات بالای خط جنگل و روی قله‌های مرتفع که گاه حتی در این فصل سال هم پوشیده از برف هستند. در این مناطق آنها را می توان در گله‌های کوچک و بزرگ مشاهده کرد. گله‌هایی متشکل از ماده‌ها، گوساله‌ها و نرهایی با شاخ‌های کوتاه و نخراشیده. آنها معمولاً در این مناطق ترجیح می‌دهند در طول روز برای یافتن علف‌های تازه دائم از نقطه‌ای به نقطه‌ای دیگر جابجا شوند و غالب زمان خود را در چرا به سر ببرند، چرا که می‌بایست خود را برای دوره‌ای حساس از زندگی آماده کنند. این جانوران بر حسب فصول مختلف سال در مراتع، جنگل‌ها و یا بیشه‌زارها زندگی می‌کنند. در فصل بهار و تابستان از علف یا برگ‌های نورپسند و در فصل پاییز و زمستان از سرشاخه‌های درختان و میوه‌های جنگلی تغذیه می‌کنند. با سرد شدن هوا از مقدار علف‌های تازه در بالا دست کاسته می‌شود و گوزن‌های قرمز ترجیح می‌دهند به سمت جنگل حرکت کنند، جایی که آنها می‌توانند به غذای بهتری دسترسی داشته باشند. در این زمان از سال از جمعیت حشرات مزاحم نیز کاسته شده است و مهمتر آنکه این جانوران وارد دوره‌ای جدید از زندگی خود می‌شوند، دوره‌ای که آن را به گاوبانگی می‌شناسند و تقریباً یک ماه به طول می‌انجامد. در این مدت که از اواخر تابستان آغاز و تا اوایل پاییز به طول می‌انجامد، گاه نزاع‌های سختی بین گوزن‌های نر شکل می‌گیرد. نزاع‌هایی برای به دست آوردن یا حفظ حرمسرا. هرچه هوا خنک‌تر می‌شود، گوزن‌های نر نیز به تکاپوی خود می‌افزایند تا بتوانند هم تعداد ماده‌های بیشتری را تحت کنترل خود بگیرند و هم رقبای خود را از میدان به در کنند.
به همین دلیل درگیری هایی که بین آنها روی می دهد گاه طولانی و بسیار خشن می شود. در این دوره جنگل آرامش خود را از دست می دهد. شب هنگام و حتی در طول روز نعره های بلند و مداوم مرال ها سکوت جنگل را در هم می شکنند. نبرد آنها گاهی تا پای مرگ به طول می انجامد و در برخی موارد پس از پایان نبرد شاخ آنها چندان در هم می رود که دو رقیب دیگر هیچگاه نمی توانند از یکدیگر جدا شوند. اما در نهایت این نر پیروز است که اختیار حرمسرا را به دست می گیرد و می تواند بر تمام گله حکومت کند. او همیشه نسبت به اطراف خود هوشیار است و هر لحظه آماده واکنش. اگرچه مرالهای جوان یا بازنده نیز در اطراف گله ماده ها دیده می شوند. اینها صرفاً فرصت طلبانی هستند که منتظر قفلت گوزن نر غالب می‌مانند تا بتوانند در فرصتی مناسب یک یا چند مرال ماده را به دست آورند. شاید این رفتار مکانیزم بی‌دردسرتری برای به دست آوردن ماده‌های موجود در حرمسرا باشد. در واقع آنها به ظاهر خواجه های دربار گوزن غالب هستند. شاید به همین دلیل است که هر گله دارای سلسله مراتبی است که به وسیله تهدید کردن، شاخ زدن، لگد زدن و تعقیب کردن مشخص می شود. در طول فصل مستی، مرالها به ویژه نرهای غالب زمان کمتری را صرف تغذیه می کنند. چرا که می بایست تمام توجه خود را صرف حفظ حرمسرا و به دست آوردن ماده های بیشتر کنند. یکی از راه‌هایی که گوزن‌های نر غالب می‌توانند از طریق آن شرایط موجود را مورد بررسی قرار دهند، بو کشیدن هوای محیطی است که در آن قرار گرفتند. آنها از این طریق می‌توانند ماده‌های فحل را شناسایی یا به حضور رقبا پی ببرند.
جنگل مهمترین پناهگاه پستانداران درشت‌جثه‌ای مانند مرال به شمار می رود و متاسفانه این پناهگاه سالهاست در کشور ما دچار دست اندازی های زیادی شده است. در روزگار نچندان دور وسعت جنگل های شمال ایران چیزی حدود 3.4 میلیون هکتار بود. حالان که امروز وضع به جایی رسیده است که نگهداری از اندک جنگل های باقی مانده به یکی از مهمترین دغدغه‌های موجود تبدیل شده است. از این روست که نسل بسیاری از جانوران ساکن در این زیستگاه به ویژه گوزن‌ها با خطری جدی روبرو شده است. این گوزن‌ها از نظر ظاهری جثه‌ای بزرگ با دست و پایی بلند دارند. گردنشان کلفت، صورتشان کشیده و گوشهایشان بلند است. در میان گوزن‌ها فقط نرها هستند که شاخ دارند. شاخه آنها هر سال در اسفند ماه و یا اوایل فروردین می افتد و بلافاصله شاخهای جدید شروع به رویش می کنند. هرچه سن آنها بیشتر می شود، بر تعداد شاخک های آنها نیز افزوده می شود تا اینکه از سنین 8 تا 10 سال رفته رفته از تعداد شاخک ها کم می شود و در سنین پیری شاخها کوتاه و گاه بدون شاخک هستند. این جانوران به واسطه جثه درشتشان همچون پادشاه جنگل بر سایر جانوران تسلطی بیچون و چرا دارند. آنها را تا 100 سال پیش میشد در قالب مناطق جنگلی شمال ایران و بعضی از نواحی آذربایجان شرقی و لرستان به وفور دید، ولی امروزه به خاطر تخریب گسترده زیستگاه این جانور و کشتار آنها میتوان گفت که مرال‌ها در زیستگاه‌های طبیعی خود در معرض انقراض قرار گرفتند و تنها در برخی از نقاط جنگلی شمال ایران میتوان آنها را در تعدادی محدود یافت. جانوران در فصول نسبتاً گرم سال برای دور کردن حشرات مزاحم و احتمالاً خنک کردن خود حمام گل می‌گیرند. آنها در گودال‌هایی که پر از آب هستند غلط می‌زنند و به این ترتیب نه تنها اقدام به از بین بردن تخم و لارو حشرات موجود بر روی پوستشان می‌کنند، بلکه با ایجاد لایه‌ای از گل بر روی پوست خود از آن حفاظت می‌کنند.
در همان زیستگاه گوزن دیگری نیز یافت می شود. گوزنی کوچک به اندازه آهو که به علت بلندتر بودن دستها نسبت به پاهایش کمی قوزدار به نظر می رسد. شاخهایی کوتاه با سه شاخک دارد که در اواسط پاییز می افتند و در طول زمستان دوباره رشد خود را از سر می گیرند. این گوزنها روزگاری در قالب نواحی جنگلی ایران زیست می کردند و حالا تنها تعداد کمی از آنها در قسمتهای محدودی از جنگلهای شمال و احتمالاً غرب ایران باقی ماندند. آنها به دلیل جثه کوچکشان به گوزنهای مینیاتوری یا شوکا معروفند. شوکاها جانورانی بسیار هوشیار اما آسیب پذیرند. آنها به محض احساس خطر به سرعت به داخل پوشش متراکم جنگل می روند و یا بی حرکت در جا می نشینند. آنها در محیطی کمابیش مشابه مرال‌ها زندگی می‌کنند، با این تفاوت که مرال‌ها مناطق میانبند تا بالا دست و شوکاها مناطق میانبند تا پایین دست را برای زیست ترجیح می‌دهند. آنها معمولاً از علف، جوانی درخت، برگ و میوه‌ها تغذیه می‌کنند. هرچند مانند سایر گوزنها غالباً سرشاخ خار هستند. مطلوب ترین زیستگاه آنها جایی است که در آن جنگل، مرتع و آب در کنار هم قرار داشته باشند. با توجه به تخریب زیستگاه این جانوران بعید نخواهد بود که آنها دومین گوزنهایی باشند که برای همیشه در طبیعت ایران منقرض می شوند. در جای دیگر از این سرزمین که روزگاری شیرهای ایرانی جولان می دادند و پادشاهان به شکار آنها می پرداختند، گوزن دیگری یافت می شود که در آن زمان از جنوب غرب ایران تا جنگل‌های زاگرس پراکندگی داشت. هرچند طی یک قرن اخیر زیستگاه آنها تنها به جنگل‌های حاشیه درودخانه دز و کرخه محدود شده. در واقع این گوزن‌های زیبا که به گوزن‌های زرد معروفند در زمره نادرترین گوزن‌های دنیا محسوب می‌شوند. آنها از مرال کوچکترند و شاخهایشان از شوکا بلندتر و پهن‌تر است و در قسمت پشت و پهلوها خال‌های سفید رنگی دارند که در برخی فصول به وضوح قابل مشاهده است. متاسفانه طی چند دهه اخیر خبری از وجود این گوزن در طبیعت ایران وجود ندارد و عملاً آنها نخستین گوزن‌های ایران محسوب می‌شوند که در طبیعت منقرض شدند. برای نجات این گوزن از خطر انقراض، اقداماتی توسط سازمان حفاظت محیط زیست انجام گرفته است. اما به نظر نمی رسد نتیجه این اقدامات بتواند در حفاظت از این جانور با ارزش چندان ثمر بخش باشد. مهمترین عامل برای حفاظت از تنوع زیستی هر ناحیه جغرافیایی، کیفیت و کمیت زیستگاه آنهاست. عواملی که در مورد بسیاری از گونه‌های جانوری ایران به ویژه گوزن‌ها سال‌هاست نادیده انگاشته شده است. دریغ از این که با نابودی زیستگاه‌ها و گسستن آنها از یکدیگر، تنوع زیستی و در نهایت خود را در معرض نابودی قرار می‌دهیم. تا
تنها به بهانه های آنی و نعاتی. نباید فراموش کنیم که این سرزمین نه برای دولت‌ها و حکومت‌ها که متعلق به مردمانی است که نسل‌ها در آن زندگی کرده‌اند و خواهند کرد. پس بیش از هر کس دیگر وظیفه آنهاست که در حفاظت از محیط زیست و تنوع زیستی آن کوشا و پیگیر باشند.